در سالید ورکس مثل خیلی از نرم افزارهای دیگه زمانی که شما میخواین یک دستور رو اجرا کنید باید پوینتر ماوس رو روی آیکون اون دستور ببرید و با کلیک چپ ماوس اون دستور رو اجرا کنید. حالا این دستور میتونه روی کامند منیجر باشه، روی تولبار یا در منو. اما در سالید ورکس این امکان رو دارید توی دستوراتی رو که بهش احتیاج دارید دقیقاً در همون جایی که پوینتر ماوس هست بهش دسترسی داشته باشید که برای این کار از دو کلید میانبر S و D استفاده میکنیم. در این آموزش بیشتر با استفاده از این دو میانبر آشنا خواهید شد. ابتدا در ارتباط با شورتکات دی صحبت میکنیم. دکمه دی زمانی کاربرد پیدا میکنه که شما در محیط ادیت قرار داشته باشید. به عنوان مثال زمانی که دارید یک فیچر رو ادیت میکنید یا یک اسکچ رو ادیت میکنید. اگر من روی فرضاً این فیچر ادیت فیچر رو کلیک کنم، همونجوری که میبینید در این قسمت خب میتونم یه سری تغییراتی رو اعمال کنم و در نهایت برای پذیرفتن این تغییرات باید روی دکمه اوکی کلیک کنم که با یک تیک سبز مشخص میشه و دکمه کنسل هم اگر روش کلیک کنم اون تغییرات اعمال نخواهند شد. دقیقاً همین دو علامت رو شما میبینید که در صفحه گرافیکی هم در این قسمت داریم. حالا کاری که دکمه دی انجام میده این هستش که این دو علامت رو منتقل میکنه به جایی که پوینتر ماوس شما قرار داره. بنابراین اگر ماوس من در هر جایی از صفحه گرافیکی باشه و روی دکمه دی کلیک کنم، همینجوری که میبینید این دو علامت منتقل میشن به جایی که پوینتر ماوس قرار داره و من میتونم اینجا بعد از اینکه تغییرات رو انجام دادم روی اوکی کلیک کنم. همین اتفاق برای در حالتی که شما در حالت ادیت اسکچ هم هستید میفته. به عنوان مثال الان من یه اسکچی رو دارم در حالت ادیت هستش. پس از اینکه ادیت کردم میتونم به جای اینکه ماوس رو حرکت بدم پوینترشو و تغییرات اعمال شده رو اوکی کنم، هر جایی که از صفحه گرافیکی پوینتر من قرار داره با زدن دکمه دی میبینید که اون علایه منتقل میشه به اون قسمت و میتونم با زدن دکمه اوکی تغییرات رو اعمال کنم یا با زدن دکمه کنسل از اونها صرف نظر کنم. اما دکمه S که میتونم بگم یکی از پرکاربردترین شورتکات های سالید ورکس هست به شما امکان میده در هر محیطی که در سالید ورکس هستید یک تولبار کاملا سفارشی برای خودتون داشته باشید که این تولبار با زدن دکمه S در جایی که پوینتر ماوس قرار داره ظاهر میشه. به عنوان مثال من الان در محیط پارت هستم و زمانی که روی دکمه S روی کیبورد میزنم همینجوری که میبینید یک تولبار دقیقاً در اینجا ظاهر میشه که یه سری دستوراتی روی این هستش و جالبتر از اون این که این دستورات و این تولبار رو من هر نوعی که بخوام میتونم تنظیمش کنم. برای این کار روی قسمت آپشنز اگر روی مثلث کلیک کنم اینجا که میبینید یک منو باز میشه، روی کاستومایز کلیک میکنم، در این قسمت روی شورتکات بارز میزنم. همینجوری که میبینید در اینجا دقیقاً همین تولبار رو نمایش داده و در 4 محیط که این 4 محیط پارت، محیط اسمبلی، محیط دراینگ و محیط اسکچ هستن این تولبار قابل تنظیم هستش و من هر دستوری رو که بخوام میتونم به اون اضافه بکنم در هر کدوم از این محیط ها. به عنوان مثال فرض کنید من میخوام در محیط پارت از قسمت سرفیس دستوری رو اضافه بکنم. تنها کاری که انجام بدم این هستش که روی قسمت پارت کلیک کنم تا تولبار اون ظاهر بشه و از این قسمت سرفیس رو انتخاب کنم. ببینید تمام دستورات سرفیس در اینجا هستش و فرض بکنید من آفست رو داشته باشم. لازم هست آفست سرفیس رو فقط درگ کنم و روی تولبار بندازم. همینجوری که می‌بینید این دستور اضافه میشه. روی اوکی کلیک میکنم. از این به بعد هر بار در محیط پارت باشم و روی دکمه روی کیبورد بزنم می‌بینید که این تولبار که باز میشه دستور آفست رو هم همراه خودش داره. اون مثلا من خیلی سریع میتونم یا آفست میخوام از این سطح تعریف کنم، فقط لازم است رو دکمه اس بزنم و همینجوری که می‌بینید یک آفست از اون ایجاد میکنم. به جایی که بخوام برم روی کامند منیجر تب سرفیس و بعد دستور رو پیدا بکنم، خیلی راحت میتونم این دستور رو دقیقاً همون جایی که پوینتر ماوس هست اجرا کنم و همونجوری که خدمتتون گفتم به راحتی شما میتونید این رو اونجوری که دلتون میخواد و اون دستوراتی رو که بهش نیاز دارید رو بهش اضافه بکنید. و نکته آخرم این که اگر بخواید دستوری رو از اون حذف کنید مجددا میتونید به قسمت کاستومایز برید، باز به قسمت شورتکات بار و فرض کنید همین آفست رو من میخوام حذف بکنم از این تولبار، فقط لازم است درگ اوتش بکنم. همونجوری که میبینید این دستور حذف میشه. همچنین سایز این تولبار رو هم همینجا میتونید تغییر بدید. اگر سایزش رو تغییر بدم زمانی که مجددا روی دکمه اس کلیک کنم میبینید که با اندازه جدید نمایش داده میشه. و همونجوری که گفتم در 4 محیط قابل سفارشی سازی هستش. همونجوری که میبینید الان در محیط اسکچ هستیم. مجددا اگر روی دکمه اس بزنم میبینید که دستورات مربوط به اسکچ در اینجا قرار داده شده.
همونجور گفتم دو دکمه S و D جزو پرکاربردترین دستورات و شورتکات های سالیدورکس هستن و سرعت شما رو در مدل سازی میتونن خیلی بالا ببرن.